و ما امروز به واسطه این که جغرافیای مکمل دریایی و بحری ما در کل سیاره زمین به پیکره خشکی ما متصل شده است، چون ما دریا را در واقع زمینه‌ای برای منفعت در حال حرکتمان می‌دانیم. هر کشتی ما بخشی از موقعیت ماست که در دریا حرکت می‌کند. یعنی یک ایران است. هر شناور از ایران یک ایران است در دریا حرکت می‌کند. یعنی ایران به شکل جرم نقطه‌ای یک ایران منبسط، ولی هر کشتی ما یک ایران مس پوینت، یک نقطه جرمی متراکمه.